سلام به همگی، از چین تماس میگیرم و خوشحالم در خدمت هستم. من صحبت‌های آقای دکتر رو دو جلسه گوش کردم، به وقت چین 4 صبح هست و من هر دو بار خواب موندم. من خلاصه روش و عمل، در واقع اون رویکرد یا متدولوژی که دکتر اشاره کردن رو برای پدرم میخواستم که در ایران هستن و مشکلات ارزم به حضورتون که دسترسی به دارو دارن، این روشی که ایشون ابتدا ارائه کردن رو میخواستم. ایشون اصالتا من شمالی هم هستن مثل آقای دکتر، بنابراین من خواهش میکنم در 1 دقیقه 2 دقیقه 4 دقیقه هر جور که صلاح میدونن این متدولوژی که اجرا کردن رو بفرمایند، من یک بار با صدای شما بشنوم و به ایشون انتقال بدم. خیلی ممنونم. کوتاه. خیلی ممنونم. بعد عرضم بود شما که اولا اینا تو وبسایت ما هستش. دلیل اصلی سرطان چند تاست. یکی این که الان مواد آلوده زیاد شدن، موادی که میتونن سرطان ایجاد بکنن زیاد شدن و بدن انسان هم ضعیف شده. بدن انسان بر اساس ساختار 200,000 سال پیش کار میکنه و تغییرات اخیر در مقایسه با 200,000 سال پیش خیلی کمه. میدونی چی میگم؟ زمان کمه، یعنی تغییرات زیادی در مدت کمی اتفاق افتاده. حالا یکی این که ما بدنمون رو داریم ضعیف میکنیم با رعایت نکردن تماس با نیچر، با طبیعت. بعدش ما زیاد غذا میخوریم، یعنی غذا خوردن یه چیز مهم، هم مقدار غذا هست، نوع غذا هست و هر چند ساعت به چند ساعت غذا میخوریم. بدن انسان ساخته شده بر اساس گرسنگی. ما فکر کردیم گشنگی دنیا رو حل کردیم، در واقع برای خودمون مشکل ایجاد کردیم. گشنگی دو تا خاصیت خیلی مهم داره. یکی این که اون رابطه بین روده و رگای خونی رو ترمیم میکنه. شما هر بار غذا میخوری اون رابط بر حال یه مقدار تحت فشار قرار میگیره، ترمیم میکنی. دوم، وقتی که بدن میره به چربی سوزی، اون موقع سلولهای سرطانی رو استفاده میکنه. میدونی چی میگم؟ یعنی این مکانیزمی هست که بدن سلولهای سرطانی رو میخوره. میدونی؟ ما دو تا دفاع داریم، یکی سلولهای سفید، گلوبولهای سفید خون ما، اون یکی همین سلولهای قوی که سلولهای ضعیف رو میخورن. حالا اگر کسی سرطان داره، نبایستی نه تنها شکر نخوره، بلکه اون چیزهایی که به صورت سریع مثل برنج، نون، نمیدونم سیب زمینی، نمیدونم لپه، لپه کمتر، ولی هر چیزی که سریع به شکر تبدیل میشه نخورید تا زمانی که حالتون خوب بشه، تا زمانی که سلول سرطانی رو شکست دادید. باید کم کنید. این لب مطلبه. حالا ما این لینک رو برای شما میفرستیم. تونستم جواب بدم تا اندازه‌ای؟ خیلی متشکرم. خیلی متشکرم. من اون لینک رو هم سعی میکنم دانلود کنم، استفاده کنم. خیلی متشکرم از وقت محترم. دیگران هم فکر میکنم سوال دارن، بفرمایید. خیلی وقت شما رو نمیگیرم. خیلی ممنونم. خواهش میکنم.